ساخت منبع تغذیه. با درود خدمت شما همراهان CWS الکترونیک به جلسه دیگه از آموزش الکترونیک از پایه و البته فصل 4 از الکترونیک از پایه خوش اومدید. بریم که با هم این فصل رو شروع بکنیم. خب بریم ببینیم که توی این فصل قرار ما در مورد چیا صحبت بکنیم و این قسمت و قسمت‌های آینده به چی می‌خوایم بپردازیم. خب اول ما میایم یه نگاهی به عملکرد منابع تغذیه داریم، بعد در مورد پایین اومدن ولتاژ صحبت می‌کنیم، تبدیل AC به DC رو داریم، فیلتر DC مژدار رو ما میایم بررسی می‌کنیم و اینکه چطور ما میتونیم سطح ولتاژ رو از طریق تنظیم کردن اون جریان بیایم قابل اطمینان تر بکنیم. این عناوین کلی هستش که ما توی این فصل، یعنی فصل 4 از آموزش الکترونیک از پایه و ساخت منبع تغذیه باهاش روبرو هستیم و تو هر جلسه بیشتر در مورد اینها صحبت میکنیم. حالا بریم که این جلسه رو که یک مقدمه هست در مورد منبع تغذیه با هم داشته باشیم و جلسات بعد بیشتر وارد این مبحث بشیم. خب اینطوری میتونم شروع بکنم که با استثناهای خیلی کمی هر مدار الکترونیکی به نوعی به منبع تغذیه نیاز داره. اگرچه مثلا ما یه سری پروژه ها رو داریم که از انرژی خورشیدی یا منابع انرژی دیگه مثل توربین های بادی یا پیل های سوختی یا راکتورهای هسته‌ای استفاده میکنن، ولی خب خیلی از پروژه ها که خب نمیان از همین منابع تغذیه به این پیچیدگی و عجیب غریبی بیان استفاده بکنن. اکثر پروژه هایی که ما میسازیم میان انرژی خودشون رو از یکی از این دوتا منبع تامین میکنن، یعنی باتری یا پریز برق. تا اینجای کار که ما الکترونیک از پایه رو پیش بردیم یا آموزش‌های دیگر رو شما مشاهده کردیم، ما اومدیم فرض کردیم که همه مدارها میان انرژی خودشون رو از باتری میگیرن. حالا تو این فصل ما میخوایم به این بپردازیم که چطور میتونیم به جای حالا باتری بیایم برق رو از پریز برق دریافت بکنیم. پریزهای برق هم نسبت به باتری ها یه مزیت خیلی قانع کننده ای رو هم دارن، یعنی پریز برق مثل باتری ها خاموش نمیشن مگر اینکه خب برق قطع بشه. با این حال استفاده از پریزهای برق هم نسبت به باتری ها یه ضعفی دارن. این هستش که مثلا ما نمیتونیم بیایم سیم کشی و کابل کشی خیلی طولانی بکنیم برای اینکه مثلا اون دستگاهمون رو بخوایم به برق وصل بکنیم. اگر دقت بکنید مثلا فرض کنید گوشی موبایل خودتون رو میخوایم به برق بزنید، خب خیلی راحت آداپتورش رو به برق میزنید و خب این طول سیم معقول هستش. ولی فرض کنید دستگاه جایی باشه که از پریز خیلی فاصله داشته باشه و این باعث میشه که شما بیاین یک رشته سیمای طولانی رو استفاده بکنید. خب این ضعف پریز برق هستش. حالا اکثر مدارهای الکترونیکی به یک ولتاژ DC نسبتاً کم نیاز دارن. معمولاً در محدوده 3 تا 12 ولت ما به این برق نیاز داریم. اگر ما بخوایم این ولتاژ رو داشته باشیم خیلی راحت میتونیم مثلا از باتری ها استفاده بکنیم، چون مثلا فرض کنیم ما یک باتری قلمی داریم که 1.5 ولت هستش، ما میتونیم 2 تا یا چند تا از این باتری ها رو بیایم با هم ترکیب بکنیم تا اون ولتاژ مناسب رو برای ما به دست بیاره. مثلا اگه مدار ما به 6 ولت نیاز داره، ما میتونیم از 4 تا باتری که 1.5 ولتی هستش و به صورت سری به هم متصلشون بکنیم تا اون 6 ولت رو برای ما تامین بکنه. ولی تامین انرژی یک پروژه از پریز برق مسلماً چالش برانگیزتره. به چه دلیل؟ اول اینکه 220 ولتی که توی پریز برق هستش خیلی بیشتر از اون نیاز مدار ما هستش، بنابراین باید ولتاژ ما بیایم به یه سطح مناسب تری کاهشش بدیم. دومین مورد اینه که مدارهای الکترونیکی که ما باش کار میکنیم معمولا به جریان مستقیم یا DC احتیاج دارن و پریز دیوار جریان متناوب رو میاد به ما میده. بنابراین ما باید جریان متناوب یا AC رو بیایم به DC تبدیلش بکنیم. و سومین مورد اینه که مدارهایی که مستقیما با ولتاژ 220 ولت AC دارن کار میکنن ذاتاً خطرناکتر از اون مدارهایی هستن که با ولتاژهای پایینتر دارن کار میکنن، چون خطر شوک همراه با ولتاژهای خیلی بالا هستش. برای همین مداری که با 220 ولت AC داره کار میکنه رو با ولتاژ کمتر میایم به جریان مستقیم تبدیلش میکنیم. بنابراین اگر بخوام خیلی شسته رفته بگم، مداری که میاد
220 ولت AC رو که حالا تو ایران 220 ولت میاد با ولتاژ کمتر به جریان مستقیم تبدیلش میکنه، بهش میگیم منبع تغذیه. حالا تو این فصل شما یه اصول اولیه رو برای ایجاد منبع تغذیه‌ای که خودتون در نظر دارین میان یاد میگیرین که میتونین پروژه های خودتون رو باهاش ایجاد بکنین، یعنی به یه منبع تغذیه خودتون درست بکنین که بیاد اون انرژی مدارتون رو دیگه به جای باتری ها بیان از پریز برق تامین بکنین. حالا استفاده از آداپتور برق رو میخوام بگم. خب آداپتور هم که خودتون میدونید چی هستش، من فقط یه شکلی رو اینجا آوردم که بیشتر تصویر سازیش تو ذهنتون بمونه که ما وقتی صحبت از آداپتور میکنیم همین آداپتورها هستش. حالا قبل از این که بیام به شما نشون بدم که چطور یه منبع تغذیه رو خودتون بیاین بسازین، میخوام اینو بهتون بگم که احتمالاً میتونین برین یه آداپتور برق رو خیلی راحت خریداری بکنی و اون ولتاژی که مورد نیاز شما هستش رو میتونی به صورت آماده برین همین آداپتور رو خریداری بکنین که بعد وصل کنین به پروژهتون و بتونید استفاده بکنید. یعنی بعضا هم نیاز نیستش که برید خودتون منبع تغذیه رو بسازید، ولی صرفا مهارت ساختن منبع تغذیه خیلی بهتون کمک میکنه. ولی خب آداپتور برق چیه؟ خود آداپتور برق یه مدار منبع تغذیه مستقله که میاد به پریز برق وصل میشه و یه سطح مشخصی از ولتاژ AC یا DC رو میاد به عنوان خروجی به ما ارائه میده. یعنی اون آداپتوری که ما داریم استفاده میکنیم میتونه 2 تا خروجی داشته باشه بسته به نوع کار ما. میتونه وقتی ما به برق وصل میکنیم یا 220 ولت AC رو به DC تبدیل بکنه و اون مقدار ولتاژی که در نظر داریم رو به ما بده، یا میتونه اون آداپتور بیاد اون 220 ولت AC رو بگیره، دوباره خروجی AC با ولتاژ پایین‌تری رو به ما بده. ولی خب اینجا ما بیشتر با DC کار داریم. حالا تا زمانی که آداپتور ما ولتاژ صحیح رو میاد تامین میکنه، تقریبا تو هر مداری ما میتونیم به جای باتری از آداپتور بیایم استفاده بکنیم. وقتی هم که میخواین آداپتور رو بخرید، باید به یک سری از اون مشخصات توجه داشته باشین تا مطمئن بشین که آداپتوری که خریدین آداپتور درستی هستش و متناسب با اون مدار شما هستش. و معمولا هم اون آداپتور مشخصاتش روی حالا بدنه یا اگر کارتونی داشته باشه روی اون کارتون مشخصاتش کاملا چاپ شده و شما اول باید اونا رو بررسی بکنین و بعد بیاین خریداری بکنین و تو پروژهتون استفاده بکنین. حالا مشخصات کلی که شما باید در نظر بگیرید چی هستش؟ اول اینکه AC هستش یا DC. همه آداپتورها جریان DC رو برای ما تامین نمی‌کنن. بعضی از اونا برای تغذیه دستگاه‌های AC با ولتاژ پایین خوب ساخته شدن، همونطور که گفتم. بنابراین اول ما باید مطمئن بشیم که آداپتوری که داریم خریداری می‌کنیم خروجی جریان DC رو داره یا AC داره. یعنی پروژه‌مون اگر نیاز به جریان DC داره، یعنی جریان مستقیم داره، آداپتوری رو بگیریم که بیاد برق شهر رو به DC تبدیل میکنه. اگر پروژه ما نیاز به AC باشه، باید آداپتوری رو تهیه بکنیم که اون AC رو بگیره، AC پریز رو بگیره و بیاد به اون ولتاژی که مد نظر ما هستش تبدیل بکنه و از اون استفاده بکنیم. دومین نکته سطح ولتاژ هستش. وقتی که ما AC و DC رو مشخص کردیم، باید ولتاژ خروجی رو بررسی بکنیم. بعضی از آداپتورها یه سویچی دارن که به ما این امکان رو میده که بتونیم بین چند تا ولتاژ خروجی بیایم یکیشو انتخاب بکنیم. حتما بعضی از این آداپتورها رو دیدین که یک ولومی روش داره و ما میتونیم با استفاده از اون این خروجی رو تامین بکنیم. اگه از این آداپتورها دارین استفاده میکنین، اول مطمئن بشین که سویچ رو روی چه سطح خروجی باید تنظیم بکنید که دقیقاً اون خروجی که مدار شما نیاز داره رو به شما بده. سومین نکته که باید در نظر بگیرین ظرفیت جریانه. اکثر آداپتورهای برق یه حداکثر جریانی رو بر حسب میلی آمپر دارن. خب یعنی یه امتیازی بر حسب میلی آمپر دارن. یه سری آداپتورهای کوچیک‌تر هم هستن که میتونن چند صد میلی آمپر رو بیان تحمل بکنن، در صورتی که آداپتورهای بزرگتر هم هستش که میتونن در حد آمپر یا حتی چند آمپر رو هم برای ما فراهم بکنن یا به اصطلاح تحمل بکنن. اول مطمئن بشین که آداپتوری که دارین استفاده میکنین میتونه نیاز فعلی شما رو، یعنی اون نیاز پروژهتون رو تامین بکنه یا نه.
یعنی اول خب پس چی شد؟ اینکه میخواین دیسی بگیرید یا ایسی رو بررسی بکنید، ولتاژ خروجیش رو بررسی بکنید تو محدوده کار شما هست و آمپری هم که مدار شما به اصطلاح میکشه یا اون جریانی که مدار شما هم میکشه، این مشخصاتش رو هم روی اون آداپتور در نظر بگیرید و میتونید تهیه بکنید. حالا بعضی از این آداپتورهای برق میتونن چند تا آمپر رو هم تحمل بکنن، مثل همون بحث سطح ولتاژ. مورد بعدی قطبیت. اکثر آداپتورهای برق میان از یک کانکتور، حالا به اصطلاح یه سوکتی استفاده میکنن که اینجا شما مشاهده میکنین که برای وصل کردن آداپتور برق به مدار میاد استفاده میشه. تقریبا تو تمام آداپتورهای مدرن اتصال مرکزی این کانکتور مثبت و اتصال بیرونی منفی هستش. با این حال بعضی از آداپتورها دقیقاً برعکس سیم کشی شدن، یعنی منفی تو مرکز و مثبت در خارج هستش. قطبیت کانکتور باید روی آداپتور به همراه اون مشخصات ولتاژ و جریان هم برای ما چاپ بشه. مورد بعدی اندازه کانکتور هستش. متاسفانه اندازه و سبک‌های مختلفی از کانکتورها برای آداپتورهای برق داره استفاده میشه. برای همین وقتی که شما میخواین این آداپتور رو خریداری بکنی، اگر خروجی که مد نظرتون هستش اون آداپتور نداره، شما به ناچار مجبورین یه تبدیلی رو هم اینجا خریداری بکنین که بیاین این کانکتور رو متصل بکنین، حالا یا به پریز برق، یعنی اون آداپتور هم بعضا اون محل اتصالش به پریز برق با مثلا پریز برق ما نمیخونه، باید یک مبدل یا یک تبدیل رو هم برای اون بگیرید، یا حتی این سوکت هم ممکنه طور دیگه باشه، برای اون هم باید یک مبدلی رو بگیرید. اینها رو حتما توجه داشته باشید. و نکات کلی که شما برای خرید آداپتور نیاز هستش که بدونین اینها بودش. حالا نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که استفاده از آداپتور به جای ساخت منبع تغذیه میتونه پروژه شما رو برای اون ساخت و استفاده ایمن‌تر بکنه. خب این یه نکته هستش. این به این دلیل که بخشی از پروژه که ما داریم کار میکنیم و داریم میسازیمش به صورت بالقوه خطرناکه، یعنی بخشی که مستقیما با ولتاژ 220 ولت AC داره کار میکنه. این بخش به طور کامل توی آداپتورهایی که ما از قبل ساخته شده اومده بهینه شده و ما میتونیم از اون استفاده بکنیم. برای همین بیشتر ترجیح اینه که اگر شما میخواین توی پروژه خودتون از این منبع تغذیه استفاده کنید، از این آداپتورها بیان استفاده بکنید. ولی با این حال وقتی رفته تو کار خودتون پیش برین، به زودی این قضیه رو متوجه میشین که وقتی که صحبت از منبع تغذیه داره به میون میاد، اینه که اون چیزی که شما دارید میسازید یا اون چیزی که شما دارین به منبع، اون چیزی که شما دارین به پروژهتون میدی همون دریافت میکنه. خب این آداپتورهایی هم که حالا هستش، ارزون قیمت هم هستن، بعضا جریان متنوع AC رو یا اون ولتاژ AC رو میان به DC تبدیل میکنن و ولتاژ رو پایین میارن، اما بیشتر اونا اون برق خیلی تمیز، یعنی اون سطح خالص DC یا پایدار، یعنی با اون ولتاژ قابل پیش بینی رو این قبیل آداپتورها به ما نمیدن. برای همین هم اگر ما از آداپتور برای تامین انرژی پروژه خودمون داریم استفاده میکنیم، ممکنه که در طول راه به این نیاز پیدا بکنیم که یه مدارهای دیگه هم بیاد اضافه بشه به پروژمون که اون کیفیت جریان DC یا اون ولتاژ DC که داره به مدار ما داده میشه توسط اون آداپتور رو بیاد بهبود بده. یعنی چی؟ من به صورت کلی اینو بهتون بگم. مثلا پروژه من قراره با یک برق مثلا 6 ولت با مثلا چه میدونم 100 میلی آمپر کار بکنه. من از یک آداپتوری با همچین مشخصاتی استفاده میکنم، میزنم به برق و یه خروجی رو به من میده. ولی اون دیسی که داره به من میده، به این مدار من داره میده اون آداپتور، اصطلاحاً میتونیم بگیم که صاف نیست، شاید همراه با نویز باشه. برای این کار من میام یه مدار دیگه رو اون سر راه قرار میدم که بیاد این ناخالصی ها رو بگیره و اون خروجی که دقیقاً من از اون مدار که ساختم میخوام رو اینطوری به من بده. پس اینجاست که ما اهمیت ساخت منبع تغذیه برامون خیلی ارزشمند میشه و یکی از
بخش‌های اصلی هر دستگاهی که ما داریم میسازیم همین منبع تغذیه هستش. حالا نمیدونم شما فیلم استیو جابز رو دیدین یا نه، که استیو جابز اومد میخواست اون اولین کامپیوتر خودش رو که عرضه بکنه، یه متخصص، یه مهندس برق رو آورد، گفت من میخوام برای این دستگاه من یه منبع تغذیه بسازیم، میخوام انقدر کوچیک باشه که تو این ابعاد جا بگیره، که این رو به اون مهندس برق سپرد و خب اون هم تونست متناسب با اون چیزی که نیاز بود اون منبع تغذیه رو بسازه. برای همین لزوما اینکه هر منبع تغذیه به صورت پیش ساخته وجود داشته باشه دلیل بر این نمیشه که اون برای مدار ما مناسب هستش. ما میتونیم خودمون هم متناسب با اون پروژه‌مون یه منبع تغذیه درست بکنیم که مختص به کار خودمون باشه. حالا میخوام یه درک کلی در مورد اینکه منبع تغذیه اصلا چی کار میکنه داشته باشیم. اگه ما میخوایم مدار منبع تغذیه خودمون رو به پروژهمون اضافه بکنیم تا بیاد اون ولتاژ 220 ولت AC رو به ولتاژ DC مناسب برای مدار خودمون تبدیل کنیم، باید یه مدار منبع تغذیه طراحی بکنیم که حداقل 3 تا عملکرد رو که متمایز هستش برای ما انجام بده. اولیش چیه؟ تبدیل ولتاژ. ولتاژ 220 ولت AC رو بیا به ولتاژ مورد نظر مدار ما کاهش بده. دومین مورد اصلاح یا رکتیفیکیشن هستش. یعنی چی؟ یعنی اون ولتاژ AC که کاهش پیدا کرده رو حالا بیاد به ولتاژ DC تبدیل بکنه. البته این نکته هم در نظر داشته باشین که این ولتاژ DC تولید شده توسط اون مدار یکسو کننده از نظر فنی جریان مستقیمه، اما جریان مستقیم ثابت نیستش. در عوض یکسو کننده جریان مستقیم یه ضربانی رو میاد تولید میکنه که توی اون ولتاژ با جریان متناوب 50 هرتز توی ایران از مرحله تبدیل به اون وارد میشه و نوسان میکنه، که از مرحله تبدیل به اون وارد میشه نوسان میکنه. سومین مورد فیلتر کردن موج‌های ولتاژ DC که الان تولید شده میاد تو مرحله یکسوسازی قرار میگیره و اونجا صاف میشه. این مراحل کلی هستش که منبع تغذیه ما انجام میده. این 3 تا مورد رو اینجا شما داشته باشین. در جلسه بعد در مورد تک تک اینها بیشتر توضیح میدم که ببینید اصلا به چه صورت عمل میکنه و توضیح کلی چی هستش. این هم از جلسه اول از فصل ساخت منبع تغذیه. امیدوارم که براتون تا به اینجا مفید بوده باشه. هر سوال داشتین حتما توی کامنت ها بپرسید که یک فصل خیلی جذابی رو ما در ادامه خواهیم داشت. پس منتظر جلسه بعد که توضیحات بیشتری در مورد منبع تغذیه هستش. شما رو به خود بازو میسپارم. فراموش نکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید اگه مورد پسندتون بود و به دوستان خودتون هم این کانال رو معرفی بکنید. تا ویدیو آینده، خدا نگهدار.